سلام من یاشارم، خوش اومدید به قسمت 12 داستان بازی اساسین کرید والهالا که اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی ماموریت های اکسنفردشایر رو همراه با هم دیگه تکمیل کردیم و رسیدیم به جایی که الان هستیم. خب رفقا، تو این قسمت اول از همه یه سری توضیحات میخوام بهتون بدم. من رفتم و 2 تا از قسمت های اصلی بازی، یعنی یکیش همشایر بود و یکیش عرض کنم خدمتون ایست انگلیا بود و یکیش هم لوندن بود رو پشت از دوربین، یعنی بدون ضبط کردن کامل کردم، چون داستان‌های اینا بچه‌ها داستان‌هاییه که حقیقتا درست داستان اصلی حساب میشه ولی یه جورایی خارج از خط اصلیه که از اول دنبالشیم. داستان اصلی از نظر من داستانیه که با همراه با سیگرد خواهد بود، داستانیه که همراه با پسرهای رگنار خواهد بود. باقی داستان‌ها یه چیز فرعیه، یعنی با شخصیت‌های جدید آشنا میشید، با داستان‌های جدید و حقیقتا احساس کردم توی خط اصلی داستانی که من بخوام برم جایی ندارم. بنابراین اونا رو من خودم کامل کردم ولی یه توضیحاتی در خصوص همشون بهتون میدم که یه وقت احساس نکنید چیزی از قلم افتاده. فقط قبل از اون اجازه بدید به قولمون هم عمل کنیم، بریم اسلحه‌مون رو عوض کنیم که توی این قسمت خب نشون میدم که چجوری از اسلحه‌ای که قبلا داشتید کمک بگیرید از اون تمام. I am. Sven was a good friend to me over the years. Was? What do you mean? Oh no, Eivor. You've been away. Sorry to say. Sven passed away not 2 nights ago in his sleep. No. How is Tovi? Taking it hard, very hard. You ought to go and have a word with her. Far as I know, she's barely left his grave. Anyhow, you probably need something, eh? همونطور که دیدید بچه‌ها الان عرض کنم خدمتتون اون تتو آرتیست شهرتون دیگه نیست، از دنیا رفته متاسفانه، چون سن و سالش بالا بوده و از الان بعد دخترش خواهد اومد. اما باید برید ماموریتش رو کامل کنید که خیلی هم ازم سوال پرسیده بود چقدر خوب شد که پیش اومد. حتما بهتون نشون میدم. خب برای تغییر دادن اسلحه‌مون، یعنی قدرتاشو بخوایم تغییر بدیم، خب طبیعتا میایم توی منوی گونار و بعد در قسمت داونگرید گیر. اگر این رو ندارید بچه‌ها بازیتون آپدیت نیست و حقیقتا کار دیگه از دستتون بر نمیاد مگر اینکه بازیتون رو آپدیت کنید. اسلحه‌ای که دارید رو میتونید خب تغییر بدید، ضعیفشون کنید و تمام اون تجهیزاتی که میخواید رو ازشون پس بگیرید و بعد روی اسلحه‌های دیگه چیکار کنید؟ استفادهشون کنید. که مثلا به عنوان مثال من لاگرتاز اکس رو میتونم دانگرید کنم و تمام اون وسایلی که باید اضافه داشتم رو ازش پس میگیرم و بعد وسایل دیگه‌ای که حالا مثلا اگر دوست داشته باشید اینا رو میتونید تغییر بدید، هیچ مشکلی هم نداره، دوباره میتونید آپگریدشون کنید، چیزی ازش کم و کسر نمیشه، اصلا نگران نباشید و خیلی راحت میتونید این کارو انجام بدید. و اگر بخواید مثلا میتونید بیاید سپرتون یا مثلا هر وسیله دیگه‌ای که دارید رو هم به همین شکل دوباره دانگرید کنید و بعد چیکار کنید؟ بیاید مثلا تو منوی عرض کنم خدمتتون اسلحه‌هاتون خیلی خوب، بریم تو قسمت اینونتوری و اجازه بدید بهتون نشون بدم. الان که همونطور که میبینید سپرم دیگه تبدیل شد به سپر لول 1، هرچند که من ظاهرش رو تغییر دادم، ظاهر همونه ولی که قدرتش همونطور که میبینید دیگه به حداقل رسیده. اسلحه‌ای که قراره استفاده کنم حقیقتا بچه‌ها احساس میکنم وقتش باشه که از شمشیر شاه آرتور استفاده کنیم و خب یکی از حدودا میشه گفت بهترین اسلحه‌های بازی هستش، بهترین سلاح‌های بازی و به شدت قدرتمنده. پس بنابراین تا لول آخر ماکسش میکنیم و بعد رونهای مختلف هم روش میذاریم. توی دست راستمون هم میتونیم باز دوباره اسلحه دیگه انتخاب کنیم که حقیقتا اگر از من میپرسید بهترین سلاحی که با یک شمشیر بخواید دستتون بگیرین دست خالیه. میدونین چرا؟ برای اینکه وقتی دستتون خالیه شمشیر عرض کنم خدمتتون اجازه بدید بهتون نشون بدم، وقتی دستتون خالیه هم کامبوی خیلی قدرتمندی داره شمشیر، فکر می‌کنم 5 تا 6 تا حرکته، اجازه بدید 1 2 3 4 5 تا حرکته که حدوداً همه دشمن‌ها رو میزنه رد و پار میکنه و به نظرم یکی از قوی ترین حرکت یعنی سلاح‌های بازیه و همینطور که این شمشیر همونطور که میدونید هیوی اتکاش اینها اگه به دشمن بخوره یه حالت چیز داره، استان دمیج به همه افراد دور برش استان دمیج میکنه، خیلی چیز قوی و قدرتمندیه. برای همین پیشنهاد میکنم اگر میخواید تو بهترین حالتش باشه چیز دیگه کنارش نذارید، ولی کن ما میتونیم مثلا یه شمشیر دیگه هم کنارش بذاریم اگه دوست داشته باشیم، مثلا شمشیر ماهی هم میتونیم کنارش بذاریم، چرا که نه. و
این هم که خب قبلا تو سلاح‌های افسانه بهتون نشون دادم دیگه، هم اینو هم سلاح‌های دیگر که بچه‌ها چجوری میتونید به دست بیارید. قدرت آنچنانی نداره خب بچه‌ها، ولی باحال دیگه. فکر کنیم مثلا ماهی میگیرین دستتون میجنگید. برای رول پلی کردن اینا به نظرم جذاب و باحال و بامزه است و وقتی هم بهش نگاه میکنید که یه شمشیر ماهی پشتتونه خودش فان و باحال. و ضربه‌ای هم که با دو تا شمشیر میزنید حدودا میشه گفت ضربه‌های خوبیه که واقعا کارتون رو راه میندازه، چه تک به تک بخواید حمله کنید چه تک به دو. اگر اشتباه نکنم با اجازه بدید یه دونه اسکیل داره که بعد اینا رو میتونید حتی تغییر هم بدید که توی دستتون آره هیوی دوال سواپ رو میتونید استفاده کنید. اجازه بدید من یکی دو تا از این چیزامو آف کنم. مثلا این تا کجا رفته؟ فایر رزिस्टنس باشه دیگه، هیلث هم باشه. چند تا از اینا رو بذارید من آف کنم ببینم چی پیدا میکنم که به درد نمیخوره خیلی. اینا که فوق العاده خوبه، فایر رزिस्टنس و پویزن رزिस्टنس و فوق العاده قدرتمندن. این خونه به درد نمیخوره. این ریون کلن هم خیلی چیز جدی نیست فعلا. اینا رو میتونیم عوض کنیم و بعد بیایم اینجا و دالساپ رو بگیریم که اگر آردو رو نگه دارید و آرسه بزنید، آردو رو نگه داریم آرسه بزنیم اسلحه‌اش عوض میکنه و بعد باز میتونید مثلا با این شمشیر ماهی اتک بدید. و میگم دیگه چیز باحال و با مزه‌ایه که فعلا قصد دارم این کارو بکنم. حالا نه کامل حقیقتا، چون ترجیح میدم دست چپم خالی باشه. اجازه بدید من از همینجا رو عوض کنم که باز دست مینو لازم نباشه عوضش کنم و ببینیم دیگه چی داریم که مثلا به نظرمون کنارش خوب میشه. این شیلدای لول بالا سنگینا هم چیزای بدی نیست اگه بخواید مثلا تانک بازی کنید. و پیشنهاد بازی هم فکر می‌کنم با شمشیر بزرگ همیشه سپر بزرگه، ولی کن خیلی سلیقه‌ایه. اسپیر هم میتونیم استفاده کنیم در کنارش که من خیلی دوست ندارم، ولی اگه قرار باشه یه چیزی کنارش بذارم یا چاقو میذارم یا یه دونه از این وارهمرها رو میذارم که بتونم ازش استفاده کنم. قدرتی شمشیر هم چه تک دست باشین چه دو دست در هر دو صورت کار میکنه و چیز خاص آنچنان جدی نیست. فلیل هم میتونیم استفاده کنیم، همون چیزا اسم فارسی شو یادم رفته و اینجوری دیگه. حالا این به نسبت ترجیح خودمونه که یکی از بچه‌ها خیلی دوست داره با شمشیر ماهی بازی کنیم، خب با شمشیر ماهی بازی میکنیم. و اجازه بدید پس فعلا من این رو آف کنم و با شمشیر شاه آرتور استارت رو میزنیم، بعد وسط کار شمشیرمون هم عوض خواهیم کرد. خب یه چند تا رون هم روش بزنیم، تیکمونمون هم همینطور عوض کنیم که خیلی یه دست نشه. رونهایی هم که میشه روش گذاشت خب چون شمشیر سرعت نسبتا بالایی داره، تک دست هم گرفتیم دستمون. بذاریم ببینم چی به دردش میخوره. میتونیم آتیشش بزنیم هر زمان که ضربه اساسی زد، میتونیم اینا که به درد نمیخوره. انگلیس اصنف داریم هیوی هیت، این خیلی خوبه. این حدوداً استانمون هم دوباره تقویت میکنه چون قدرت خودش هم همینه، هم بقیه رو کور میکنه و فکر کنم استان هم داره. After finisher increases when dodging, increase melee damage after dodging, increases damage, chance to poison یا نه به درد نمیخوره. Each hit, parrying has a chance to create a small fire around you, increase the speed when long highs, chance the enemies. این هم خیلی خوبه. زمانی که 3 نفر دورمون باشه شانس ضربه اساسیمون رو زیاد میکنه. و توی رونها میتونیم، چون اینجا نوشته شانس ضربه اساسی تاثیر مستقیم داره تو قدرتیش، طبیعتا میایم 2 تا قدرتی عرض کنم به خدمتتون شانس ضربه اساسی روش میذاریم که به ماکس قدرت خودش برسه. تو دومی هم میتونیم سرعت بذاریم که من حقیقتا ترجیح هم معمولا سرعت هستش، یه دونه کریتیکال چانس و یه دونه سرعت که خب طبیعتا نمی‌کنم خواهم کرد. و بعد سلاح تیر کمونمون رو میتونیم عوض کنیم، مثلا بیام یه دونه از لایت بوها رو انتخاب کنیم که به شدت هم این دش اسکالت قویه و حدودا میشه گفت یکی از بهترین گزینه‌های بازیه که ما دقیقاً هم همین کارو خواهیم کرد. پس بنابراین دست اسکالت رو برمی‌داریم ببینیم تا چه اندازه میتونیم لول اپش کنیم تا ماکس میتونیم ببریمش. پس بنابراین میایم اینجا و عرض کنم خدمتتون توی دست اسکالت رو با 3 تا تانگستن به لول بعدی میرسیمش. چقدر هم خوشگل و جذابه، واقعا حرف نداره از نظر من. و بعد میتونیم از دوباره منو اگر
فکر کنم کم بیاریم. آره 45 تا به نظرم کمه برای فول آپگرید کردنش. نه خدا رو شکر چه خوب تا آخرم آپگرید شد. درونم میزنیم روش، چرا که نه. کریتیکال چنس نه این بمب میندازه روی چیزتون، چیز بدی نیست. این شانس کریتیکال دمیج اینم به درد نمیخوره. ونداجینگ بد نیست، سرعت اون رو اضافه میکنه. ایگنایت دیور نخیر نه این هم چیز بدی نیست. شانس ضربه اساسیمون رو وقتی به ویک پوینت ها ضربه میزنیم زیاد میکنیم. خب از همین استفاده میکنیم و اینا چون سرعتشون خیلی بالاست، من پیشنهادم اینه که بچه‌ها مثلا روشون نمیدونم شانس ضربه اساسی اینجور چیزا بزنید که دمیج بیشتری داشته باشن. حقیقتا من بیشتر تو روی تیر کمونا اینجوری میبندم تا دمیج خالی، چون ضربه اساسی یه دفعه وان شات میکنه بعضی اوقات، معمولا دشمنای ضعیف‌تر. برام این دو تا کریتیکال چانس میندازم. اینورم چیز خاص دیگه لازم نمیاد. اصلمون رو عوض کردیم. اینورم دوست دارید یه دونه سپر بزرگ داشته باشیم بچه‌ها یا نه؟ یه دونه از اینا رو میتونیم آپگرید کنیم. به نظرتون کدوم آپگرید کنیم؟ مثلا کایت شیلد، پلانک اند باکلر، سارکوفاگس، نمیدونم اسمش چی بود. این خیلی چیز خوشگلی هم هست. بعد رویال گارد و بعد اوکی کایت جدید. از لحاظ قدرتی هم اجازه بدید بهتون بگم کدوم اصلا بهتره. یکی این خیلی خوبه، هیوی دمیجتون رو چیز میکنه وقتی که پری میکنید بهتون اضافه میکنه. اینم که همون قدرتی که پری کنید آتیش میزنه دور و براتون. اینم با بلاک، اینم با بلاک. به نظر من این اصلا بهتره حقیقتا، پلانک اند باکلر. و بریم آپگریدش کنیم. یه دونه از اسلحه‌مون هم بعد داونگرید کنیم که بتونیم عرض کنم خدمتتون تا آخر لیول اپش بکنیم. اجازه بدید. از بنابراین میایم اینجا پلین اند باکلر رو اول با 3 تا به لیول فلالس میرسونیمش که خوشگل‌تر هم شد و بعد میرسونیمش با 3 تا تا لیول آخر، یعنی میثیکال. یه ذره طلایی تر هم میشه، ناز و بالاتر میشه، چیز بدی هم نیست. و بعد از اینجا دانگرید احساس میکنم مثلا یا باید نودنز آرکو بزنم، این نودنز آرکو بذارید من دانگرید کنم. این چیز خاصی بهمون نمیده. با این شاید بتونم لیول اپش کنم، هرچند شاید لازم باشه باقی وسایلم یه ذره ضعیف بکنم. یه سال جدیدی بزنیم یه ذره دلمون باز شه دیگه، خیلی یه دست نمونده باشه بازی. خب اجازه بدید از اینجا بیایم همینجا لیول اپش کنیم، ببینیم تا لیول چند میره. چند آهنگ که انقدر جمع کردم که دیگه واقعا اضافی هم میاد. اونا رو فقط در تو جعبه بچا به میزان رسیدم، مثلا نه خریدم نه این داستانا. خب 4-5 تا چیز کم آوردیم. از کنم خدمتتون تیتانیوم که بعدا میریم آپگریدشون، یه لول اپ بشیم حتما میریم تقویتش میکنیم. فعلا دیگه همینجوری که هست خوبه. و اجازه بدید اون آتیشه که دورمون میاد رو بذاریم یه دونه که مثل همیشه همون بشه، اون استایل حفظ بشه که همین پایینا بود. اینو میذاریم و بعد توی اینا میتونیم سرعت بذاریم مثلا براش. حقیقتا احساس میکنم سرعت چیز خوبی باشه. چیزای دیگه هم میشه روش بس، ولی اگر بخوایم مثلا دستمون رو عوض کنیم هر از گاهی وسطش یه چند تا ضربه هم با چیز بزنیم، با سپرمون بزنیم، شاید بد نباشه که مثلا یه ذره نمیدونم سرعت هم روش باشه. یه دونه شانس ضربه اساسی هم میزنم روش. اینجا فکر کنم این پایین ما اینا یه دونه ضربه اساسی بود، یا میتونیم یه دونه سرعت دیگه بزنیم ببینم سرعت داشتیم یا نه. چشتون نخورد چون ایناش یه دونه سرعت دیگه اینجا میذاریم، چون اگر میگم اون وسط خواستیم یه ذره تغییرش بدیم این کارو بتونیم بکنیم. و فعلا احساس میکنم استایل خوبی شد. همونطور که گفتم گزینه خیلی خوبیه. شمشیر با سپر بزرگ بچه‌ها هم وقتی بلاک میکنید اول اصلا نمیتونید تکون بخورید. تو حالتی که میمونید، تو این حالتی که میشینه رسما به شدت خفن بلاک میکنه و ضربه‌های خیلی قدرتمندم راحت میتونه بگیره. هرچند ضربه‌های قرمز رنگ رو نمیتونه دفاع کنه، ولی شدت دمیجی که بهتون میخوره رو کم میکنه. و حالا اگر خواستیم بعد وسطش میتونیم اینو عوض کنیم، با سپرمون هم ضربه بزنیم، حال بده. چیز جذاب و متفاوتی که خیلی حال میکنم. تو کمتر بازی دیدم که بشه با سپر
قدرتی و اینجور چیزا زد. خب بچه 2 تا کار هست که بعد انجام بدیم. همونطور که گفتم لوندر که رفتیم یه سری افراد اعضای اوردر رو زنیم، رتته کردیم که البته قبلتون اجازه بدید من برم چیزو پیدا کنم، این تووی رو پیدا کنم که هم بتونیم اگر خواستیم شخصیتمون رو عوض کنیم که هر استانی که بریم یه دور زن میشیم یه دور مرد. پس بنابراین به تتو آرتیستمون نیاز داریم که اگر بخوام استایل شخصیمون رو حفظ کنیم بنابراین میایم اینجا یه ذره باهاش صحبت کنیم، یه ذره بهش دلداری بدیم و بهش بگیم برگرد بیا سر کارت و این داستان. Toby. Eivor, it's Sven. He passed while I was away. Toby, I'm sorry I wasn't there. No one was. We had planned to brand Tekla's barrels that morning, and we talked about what we might have for supper. And when I went to collect him, he was in his bed, sleeping, I thought. But he was already gone. I'm sure he went in peace. But he went with plans. Things he wanted to do, things he meant to do. His death was so empty, not like in our stories. چه داستان‌هایی Life is not a story، زندگی یک داستان نیست و در سکوت به حرفاش گوش بدید. When we tell stories, the old and wise, they have this calm about them. They know when their end has come and they're ready. Sven wasn't ready, and I wasn't ready either. He was supposed to teach me things. I'm still learning. Everyone looks at me like I will simply carry on his work, as if nothing happened, because they don't know. They don't know I'm not ready. Life may ask more of us than we are prepared to give. But all we can do is our best. I was not prepared to lose my parents. But in a flash, they were taken from me. I pressed on, determined to live. That must have been punishing. But you are so strong and so determined. Someone else might have done better than me, or worse. But this was the fate woven for me, so I live it. کلا. I know Sven believed in you, in your craft. So do you believe in him? Do you trust him? He was the most skilled artist I have ever known. And he chose you. You may step up or step down, whatever you decide. But know that he had faith in you. Thank you, Eivor. I need to get home. Be strong, Toby. Know you're valued. اینجا میتونیم یه صحبت کوچیکی با سون بکنیم. You've taught Toby well. Through her you live on. چقدر قشنگ. و از الان به بعد خب توبی برمیگرده توی خونش و خب طبیعتاً میتونید دوباره استایل های تتوتون رو داشته باشید. خب بچه تو قسمت لندن هم تو که داشتم براتون توضیح میدادم، یعنی تو استان لندن یه سری افراد عرض کنم خدمتتون اعضای اوردر رو زدیم و بعد متوجه شدیم شخصی که الان باش آشنا خواهید شد و دوباره چیز باش صحبت میکنه باش صحبت میکنه جزو یکی از سرهای اصلی اعضای اوردر هستش. The order has been purged from London. For now, they hold no power there. That is good news. And I would celebrate, but for the fact that Jorvik now suffers from the same infestation. Jorvik is a city under Norse control. I should have less problems finding allies there. That is a hopeful way of seeing it. Speak to Ranvi when you wish to travel there. I have something here for you. Tidings that may displease you. Tell me. You remember Kjotve's son, Gorm? He has since taken his father's place in the order. Interesting. He's got him here in England. Is he another blotch on our list? He is one of our targets, yes. But he is not in England. He is further west, in fact. A land called Vinland, discovered centuries ago by an Irish sailor called Brendan. The Order of the Ancients has some recent fascination with Vinland, but I cannot say what it might be. Let me find out for you, after I silence Gollum. Vinland is far away, according to my source.
It may take weeks to find him after a long and perilous journey. There's no danger that would cow me, Hytham. I will speak with Ranvi and arrange passage. Was there something else? خب همونطور که دیدید پسر کیوتوه در یک شهر دیگه، یعنی در منطقه دیگه یا یک کشور دیگه است، فکر می‌کنم آمریکا هم هستش، حالا درست نمی‌دونم دقیق چجوریه و اینجوری و بخش از داستانی که حتما در آینده خواهیم رفت. خیلی هم قسمت جذابی از بازیه. چند تا خب اعضای اردرم زدم، طبیعتا میزنم تا مدال‌ها رو بده و قدرتی‌ها رو من بده. Good. I hope this one did not give you too much trouble. As a token of my deep gratitude, I want you to have this. You have done well, but there are more still. اسلحه‌مون رو به آتیش بکشیم. خب این از این. یه چیز دیگه هم یادم اومد میخوام بهتون بگم Then go in peace. که حالا اگر یادم بمونه بعد از اینکه با رندی صحبت کردیم میریم سراغش و بریم ببینیم چی میشه. اینجا بچه‌ها نشستن دارن بازی میکنن. بچه‌ها با آتیش بازی نکنید. آفرین. چویه بابا چیه تو دی؟ بریم سراغ. خب اینو قبلا بهتون گفتم دیگه، ماموریت‌های هانتر رو برید با ایشون، این خانمی که اینجا هستن میتونید دوست بشید و وارد رابطه بشید. ولی که ما فعلا همچین قصدی نداریم. Do you not know fine millinery when you see it, Rowan? I could trade that hat for 2 of your horses. Silence, both of you! چی شده؟ Randvi, I demand that this matter be settled here and now. Have patience. Eivor, thank Tyr. I heard shouting. Is something wrong? Holger robbed me, and I demand he be punished. Robbed is a pointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? Eivor, this matter requires sensitive judgment. Will you? Of course. From the beginning, please. Well now, there is no excuse too small, I see. Nothing to keep you from coveting that seat, is there? In Sigurd's absence, who has better claim to oversee these disputes? You might leave them to work it out for themselves, but that would mean letting go, would it not? عجب. دقیقاً بابا مغز ما رو خورد. Please start again. Tell me all that has happened. اینجا بچه خیلی مهمه. I will start. اگر پایان خوب رو میخواید. Accused by this Saxon Philistine. A Philly what? Are you mocking me? Silence, please. I will hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? Rowan, tell me your version of these events. As you are aware, Holger and I are neighbors. Near enough that I often catch him at my stables, stealing my tools. Borrowing. Holger, let him speak. Stealing, borrowing. My point being, I have always allowed him to use whatever he pleased. I greatly admire your Norse generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. Entering my stables for their feed, I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail, bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. For when I peered across the lane, there he was, gripping a horsetail brush slathered with indigo, dragging it across a sheet of painting, Rowan. I was painting. You make it sound so crude. You see? Such willful arrogance. It will take ages for Ilgifu's tail to reach its former length. I demand compensation. I understand. Thank you, Rowan. Ara Holger. Holger, let me hear your side. Eivor, you have known me as a skald for years. You have seen how my poems bring life and joy and wisdom to our people. And you know that my work requires a certain, let us say, freedom to make use of rare resources to compose my verses. Often when lacking the proper tools, I have made use of novel items. Alvis's walking stick, Tovy's inks, all were given gladly. You cut off my horse's tail to make a brush, you bleeding... Rowan? As I was saying, this morning in the throes of poetic reverie, I realized that my latest piece required delicate brushwork.
I could have used a frayed stick, some cloth, my hands, but no. I needed something gentler, softer, to make a perfect brush. I needed the fine hairs of a well-raised horse. And so I availed myself of a local resource. You clipped Alfgafu's tail to the rump without asking. It was early. I did not wish to wake you. Thank you, Holger. I believe I الان understand your باید position. تصمیم بگیرید که داستان از چه قراره. I believe I have heard enough. If you will... My horse looks like a fool, Eivor. No handsomer than a donkey now. You must do something. Do not conflate hair with beauty, Rowan. She remains radiant. Elgifer's hair will grow back in no time. Quiet, both of you. Now listen. بچه نگاه کنید اینجا تصمیم به خودتونه. خب من فکر کنم اشتباه کردم. دفعه بعدی که یه همچین اتفاقی بیفته تاثیر مستقیم تو داستان داره. حالا آره فکر کنم دقیقاً همینطوره. اینجا میتونید یکیشون رو به یکیشون حق بدید، به یکیشون حق ندید. خیلی فرق نمیکنه، اونقدر مهم نیست، ولی که من طرف کسی رو میگیرم که خب بهش ضرر خورده. Holger, Rowan is clearly in the right. You sheared the tail from his horse without gaining permission. I borrowed the tail. Borrowed! Does the reality of regrowth not make this a victimless crime? It is a two-victim crime, Holger. Though they are unharmed, you took without asking, and that will not do. As the horse's value has diminished significantly, you will pay Rowan its market price. There. But the horse was not for sale. Rowan, admit it. My decision is final, Holger. Pay what you owe, and meet tomorrow as friends. And if I do, may I keep the horse? Pay the man and be done with it. Rowan, does this satisfy you? It does. Thank you, Eivor. Good. Then by Tyr's blessing, let this matter rest. We're done here. Return to your homes in peace. این هم از این رفقا. خیلی خوب. یه شخصیت جدید اینجا میبینید. Pay you with a vibrant painting? After all, in some way, in its creation. Absolutely not. Silver is the only color I wish to see from you. خب بچه یه شخصیت جدید اینجا اومده به اسم ویلی که از توی منطقه اسلحه به ما محق شده. Making yourself at home? As best as I know how, it is good to be here with you and your people. I feel my life has found a new road. Good. And just so you know, we have all kinds of sticks nearby. Oak, beech, pine, in case your bum starts itching from sitting too long. How kind of you, Eivor. I will be sure to stir your soup with one after I have had a sound scratching. خب این از ویلی که حالا بهتون میگم بچه‌ها تو قسمت اسلحه یکی از بچه‌هایی بوده که با عرض کنم خدمتتون ایوار دوست بوده و خیلی با هم داستان داشتن که بعد ما تونستیم متقاعدش کنیم که بیاد و به کلن ما انگار ملحق بشه. That Holger, he is quite a character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. East Anglia is with us. Their King Oswald has pledged his loyalty to us. Eivor Kingmaker, we shall call you soon. ایست انگلیا هم همون جایی بود که بچه‌ها اون ریدرها اومدن بهمون حمله کردن اون شب و رفتیم اونجا چند نفر آدم جدید دیدیم و یک نفر رو شاد کردیم. I have. Good. I have marked it on the map with a bit of guesswork as to its location. Let me know when you wish to leave. One more thing. I do not know if you heard, but Svend passed away a short time ago. The poor man slipped away in his bed. Yes, I'd heard. The poor man. I wish I could have spent more time with him before the end. I think we all wish that. Tovi most of all. خیلی خوب. این از این. بریم نقشه رو یه چک بکنیم بچه‌ها همراه با هم. شو میده الان اسم بچه‌ها این چت پایینی که اومده ظاهر شده یه ماموریته که با رندوی میرید در آخرش میتونید با رندوی دوست شید و وارد رابطه شید ولی همونطور که میدید رندوی ازدواج کرد و این کار باعث میشه که سیگرد از دست شما ناراحت شه در آینده ها هرچند اولش نمیفهمه ولی که توی پایان بازی تاثیر داره و اگر میخواید پایان درست بازی و پایان خوب بازی رو تجربه کنید فعلا از شرش بیخیال شید اصلا دنبالش نرید چون در آینده میتونید این دیالوگ رو باهاش داشته باشید در یک زمان خیلی خیلی مناسب تر. I want to see the alliance map.
خب استاتیک همشاهری که همونطور که بهتون نشون دادم بچه‌ها رفتیم و ویلی رو اونجا دیدیم، یکی از دوستای قدیمیمون. یه سری خب طبیعتاً جنگ و اینجور چیزا پیش اومد، رفتیم یه نفر رو شاه کردیم و توی این سنگالی هم دقیقاً به همون شکل رفتیم یه نفر دیگه همون آزوالد رو شاه کردیم و در لندن هم رفتیم و همونطور که هایتم قبلا بهمون اشاره کرده و یه سری اعضای ارده رو کشتیم و داستان اینجوری کناره داشتیم که در آخر هم همونطور که دیدید گم رو پیدا کردیم. آکسنفردشایر جایی هستش که در حال حاضر عرض کنم خدمتتون سیگرت هستش که قراره همونجا بریم. سیروشایر رو لندن رو هم احتمال یورویک که احتمالاً خارج از داستان میرم بچه‌ها، خارج از ماموریت ها میرم و حالا سیروشایر هم برم ببینم کدوم یکی درست یادم نمیاد کنه و اگر دیدم توی بخش داستان هایی هستش که همراه با پسرای رگنار با یا سیگرت هستش حتما با هم دیگه میریم. What of Oxenfordshire? Sigurd told me he had business there. Ah, yes. Sigurd is there now, in fact. He bids you go meet him as soon as you can. He has partnered with a rebellious Thane called Giedrich and hopes to install Giedrich as Elderman in exchange for an oath. There is an alehouse at the center of Buckingham. Sigurd will meet you there. حتما. برو بریم. Territory pledged Oxenfordshire. I should join my brother then. Where is Buckingham? Along the great Ouse River that divides Oxenfordshire. Sigurd will be pleased to see you. حتما. دمشون. خیلی خوب. اینم از این. اینو هم بهتون بگم بچه‌ها ماموریتایی که ویلی رو که برید خب طبیعتا میایید اینجا و یه نامه جدید براتون گذاشته. همونطور که می‌بینید و در کنارش یک عدد تبر بزرگ که خب طبیعتا اول باید نامه رو بخونید. ویلیز ریتر که چیز خاص آنچنانی هم نیست، نمیتونم بهتون بگم داستان خیلی مهمی داره ولی در آخرش بهتون میگه که یک دونه تبر براتون گذاشتم که حتما برش دارید. همین عکس رو در حال حاضر دیگه از آن خود کردید و لتر بعدی هم بود فکر کنم مال چلولف بود. چلولف یکی دیگه از همین شخصیتی که باهاش آشنا شدیم. اینا هم داستانه کناری که حالا مثلا یه ذره توضیح میده براتون داستان از چه قراره. این داستان خیلی چیز آنچنان مهمی نیست و اینم از این. کم کم بریم سراغ باقی ماموریت‌ها. فقط قبل از اون من دو تا چیزو بهتون نشون بدم. یکی این که اول از همه چون لول اپ شدیم بریم چند تا تیتانیوم بخریم، این تبرمون و این سپرمون رو به لول آخر برسونیم و بعد بریم سراغ باقی داستان. What have you got for me today? اینجا تو قسمت تیتانیوم‌ها پنجتاشو میخرم چرا که نه. چی آوردی؟ خب که دوست ندارم، اینم دوست ندارم. پویزن بیلداپ رسیدن چیز بعدی نیست. آخری چیه؟ لایت دمست. اینم چیز مهم خیلی آنچنانی نیست. یه ذرم از این تیکتا رو بفروشیم. دست شما در نکنه، خیلی ممنون. و بریم سراغ دو تا چیز. یکی اینکه شخصیتمون رو زن کنیم و یکی هم بریم ببینیم تووی برگشته یا نه. آره برگشته، همونطور که می‌بینید دیالوگش هم دیگه از در حال حاضر هست. بنابراین قبل از اینکه بریم باهاش صحبت کنیم اول شخصیتمون رو زن می‌کنیم. چقدرم خوشم اومده از شخصیت زنش، خیلی تاثیرگذاری، خیلی صدای خفنی داره، واقعا حال کردم و چشم برادری خیلی هم خوشگله. خب اسپیک. Eivor, good to see you. How are you, Tovi? Holding up? Much better now, I think. I miss Sven every day. And yet he is here with me. His hook got infused in every design. Believing that, it helps. Nice. Glad to hear it. And happy to offer myself as your first canvas. Good. Let's get started. خب مدل موش عوض میکنیم چون میدونید مدل موی من این نیست. تنها چیزی که اومدم سراغش همینه. من با این مدل مو حال میکنم. Anything else I can do for you? و همونطور که می‌بینید تووی هم برگشت و اصلا که از دست از کسایی که توی این قسمت مشکل داشتن الان دیگه متوجه شدن که چطور میتونن تووی رو برگردونن، چون خیلی هم میگفتن دیگه این تتو آرتیست همون نیست و این داستان. هایتم هم که بچه‌ها اون وینلند رو بهتون نشون داد که خب بهش اشاره هم کردم، ولی که اگر بیایم اینجا ویلی میتونیم یکی از اعضای گروهمون کنیم. کرومون یعنی I want to manage my crew رو میزنیم
و یکی از شخصیت‌هایی که حالا اینجا هستند رو به عنوان مثلا اینکه خب بیورن خیلی شخصیت بالیه، مثلا این فیل رو میایم تغییر میدیم با ویلی. شخصیت دیگه هم به نام فینر بود که حالا نمیدونم اون اضافه بعداً اضافه میشه چیه داستانش که میاد به کرومون اضافه میشه، اونم بالا تو همون منطقه سنگولیاست. شخصیت خیلی بالیه ولی کم فعلا ویلی رو اضافه کردیم و خیلی هم شخصیت هیکل قدرتمند. خب بریم سراغش. خب ببینیم ویلی اینجا اومد. آره اینم ویلی که بچه وسط اینا داره راه میره و اینم که افسر باباست که استایلش فوق العاده خوبه. خیلی خوب اینم از این. اینو هم بهتون بگم که بچه‌ای سنگلی‌ها هم که کامل کنید یه انگار ست جدید کشتی بهتون میده که خب بد نیست اونم یه نشونی بهتون بدم. تو قسمت سی شاب اگه برید اینجا میتونید بیاید و هلهایم رو انتخاب کنید، چه استایل خفنی هم داره. اگه یه ذره دارک دوست دارید یکی از استایل‌های خفن دارک هستش و مطمئنم که دارک پسندا حال میکنم باشه. همونطور که میبینید یه استایل جذابی داره. خیلی سولانگ بهتون نشون بدم اینو کشتی رو و بعد بریم سراغ باقی داستان. استایل رو ببین شما. نه شما استایل رو ببین، کله رو ببین شما. چیز جذابیه، واقعا چیز جذابیه و سپراش هم فرق میکنه و این تهش هم فرق میکنه. حالا اگر بهتون کامل نشون بدم یه دور کوچیکی بعد باش بزنیم که بعد متوجه بشید داستان از چه میگم دیگه. استایل دارک خفنی داره و اگر دوست داشته باشید این هم یکی از استایل جذاب. اون بادبانش هم مشکی اگه اشتباه نکنم. آره چیز نازی هم هست، یه زن جادوگر مانندیه. حالا نمیدونم دقیقاً کیه و داستانش چیه ولی که میگم چیز خوشگلی. خیلی خب بریم سراغ ماموریتمون بچه‌ها که اگر اشتباه نکنم این پایین ماینه باید باشه. آره اینجاست و بریم ببینیم چی پیش میاد. چقدر وقت داریم؟ حالا 20 دقیقه هم وقت داریم. بخش اولیه داستان رو میریم و باقیش رو توی قسمت بعدی همراه با هم دیگه ادامه میدیم. خیلی خب رسیدیم و کجا باید بریم؟ به نظر چیزی دیگه نمیشه طبیعتا از کلاغ بابا باید استفاده کنیم. سونن بابا که سمت راست داره بهمون اشاره میکنه. اونجاست. بریم اونجا. برو بریم. پیدا کنم من کجا. همونطور هم که قبلا گفتم بچه‌ها تمام شهرهای جدید اینا سعی کردن استایل بازی رو تغییر بدم. اگر خوب دقت کنید بله مثل اینکه مثل چیز میزن اینجا. اجازه بدید من یه چک دیگه بکنم. کجا میرفتیم؟ اینجا؟ نه اینجاست. یه دوری بزنیم ببینیم اوضاع چقدره. اینجا که سرباز زیاده یواشکی یاد بریم. یه نفرم اینجاست. دور و برش هم کسی هست؟ اگه ببیننمون داستان میشه، برای همین طبیعتا نباید ببیننمون. یواشکی باید بریم. چی کار کنیم اون ما رو نبینه؟ یا که کسی نی؟ یه بود این سایت دیگه بده ببینیم کسی دیگه نیست. خب این منم کسی خاص دیگه ای نیست. از این پایین میریم. کریتیو باید باشیم دیگه. از اینجا میریم یواشکی بالا. اینا کسی نیست ما رو ببینه؟ نه. چی شد؟ برو بالا. برو برو تو. بپریم بر. کسی که تو نیست ها. خب اینجا هم بچه ها اینجا نیست. خب بعد از آدم های مختلف بپرسیم. I'm looking for 2 men, not locals, a Norse and an Arab. The fellas the soldiers came after. If I were you, friend, I'd keep mum about them. عجب. میگه چی نگفتم. ایشون چی؟ These soldiers always leave a bleeding mess. Are you the alewife here? You are not welcome here. I've had enough trouble with Danes today. I'm not here to cause trouble. I'm looking for my brother, a large Norseman. It was him what caused the ruckus. Him and that other one were here, talking to Thane Giedrich. Then Lady Edwin's soldiers swept in. A fight broke out. Your brother and the tanned fella got away. The soldiers nabbed Giedrich, though. I was sorry to see that. He's well liked in these parts. Which way did my brother go? What's it worth to you to find out? I'm asking a simple question. Look, Dane, you start a scene or a scuffle, and I'll scream for soldiers.
خب اینجا میتونید بهش پول بدید، میتونید بزنید لط و پارش کنید و میتونید از کاریزماتون استفاده کنید. اگه نکردید من ویدیوشو ساختم که چجوری اینو تقویت کنید. You seem to respect this man Giedrich. If he was talking to my brother, it's because he wants what's best for the Shire. Maybe you're a woman who also wants Oxenfordshire to be free and to decide its own fate. A woman who'll stand up for her village, who won't be crushed under the boot of oppression. I hope I am. Such a woman would help me find Giedrich's friends. You're right, you are. Your brother and his friend jumped through that window there and scampered off towards the river. It's a good bet they hid in one of them fish houses. دستشون رو در نکن. این هم هستی. فهمیدیم کجا. بپریدون. یواشکی اینجا باشین. خب یه سونن دیگه میزنیم بچه دوربر رو یه چک بکنیم. خب رفتن اونجا خب ولی به نظر سرباز اینجا زیاده، بنابراین یه اودین سایت میزنیم ببینیم اوضاع چه قراره و بعد یواشکی سعی کنیم بریم جلو طوری که ما رو نبینن. هم میتونیم یه ذره از این گوشه کنارا حرکت کنیم که دیده نشیم، اگر ما رو نبینه خوبه دردسر ایجاد نشه، یا هم که میتونیم نمیدونم بالا دردسر بگردیم. چجوری؟ الان بهتون اینجوری. یس میگن چی؟ دنبال دردسر گشتن. اشیم ببینم اوک خیلی خودش خواست بچه بشین. تو هم میخوای؟ یه جا خالی برای این سپریو خیلی رو نرم. یه جا خالی یه برای قدرتی دیگه بازم میخوای؟ جونم به این شمشیر آرتور که یس بشین ببینم بابا چه قشنگ. خداحافظ. جونم خب همونطور که دیدید بچه زدیم اینا رو اعتبار کردیم. شمشیر آرتور هم که سلطان حدودن. بریم شدیم چه خبره. Stop! Ahlan wa sahlan, Eivor. Ahlan wa sahlan. We could have cut you to bloody giblets, Wolkist. Why so unnerved, brother? It's not like you. Half the soldiers of the Shire are hunting us. You must have noticed. Is that why you haven't come home? You're playing hide and fetch with Mercian soldiers. Your brother's a busy man, Eivor. Weighed down by pressing duties. خوبی که دوباره میبرمت بسیم. من با تو صحبت نمی‌کردم. تو برای چی اینجایی اصلا؟ Haven't you some murderous errands of your own, Basim? Why are you here at all? My path crossed with Sigurd's long ago. We work together now, toward a single purpose. Brother, we should be forging alliances. Send this man back to his warren before he leads you astray. Eivor, gods above, I'm grateful you've joined us. We have made strides towards an alliance, in fact. A local thane called Giedrich has pledged an oath to me. I've heard of him. The alewife also mentioned a Lady Edwin who commands the soldiers. Why not ally with her? Lady Edwin's husband was the Shire's elderman, until Gudrun's army ended his life. Now she's taking up her husband's fight, with a promise of aid from King Alfred of Wessex. Edwin vows revenge on the Danes who stole her husband and her livelihood. From what we know, Alfred is a fearsome king. If Edwin can win his full support, this Shire is lost to Wessex. So to fight her, you've pledged your sword to a minor thane who likely commands a gang of farmers and fishermen. Have faith, Eivor. A few hundred Saxons armed with hayforks and billhooks can be terrifying. Gods. All men and women, noble or peasant, have within them the seeds of something greater. This is true. Sometimes greater than the average mind can fathom. Well, Edwin has Giedrich in shackles now. All your plotting has turned to ash. Not if we act soon. She dragged her prisoners to the Longhouse. With you here, we can mount a surprise strike. If Giedrich is our best chance for an alliance, let's see it done. اونجا که میبینید بچه ها سیرت یه ذره داره تصمیماتش عجیب میشه. آکسنفردشایر started the Paladin's Stone. اینم بخش جدید داستان. Sigurd,
Has Basim talked you into something of little reward? Eivor, have you lost hope in my warcraft? I heed Basim's wisdom, but he follows my lead, always. He has the look of one who trusts none but himself. Basim is secretive by nature, but he is wise and forthright. And he has opened my eyes to a magnificent truth. He has promised me a reward so unusual, so incredible, it will shatter your mind to shards. Brother, our bond has the iron heft of a war axe. Do not let Basim and his prophecies of good fortune sway you from our simple goal. There you are. Never. Our goal is fixed. We shall soon be the lords of Mercia, and all of England. But Basim has a deep insight. He's read wisdom in the lines of my face, and heard the litany of my forefathers, and, well, there will be time enough for my saga later. خب رفقا همونطور که دیدید داستان یه ذره داره پیچیده میشه. بسیم یه قولایی به سیگرد داده که حالا سیگرد هم به ما هنوز نگفته که دقیقا داستان از چه قرار. بریم یواشکی این تو ببینیم داستان از چه قرار میشه. این وقت در وسط از اون رو باید بریم. یه جوری اومدم که سعی کردم تا جایی که میشه با دشمنا. یکی این توه. کی رو آزاد کنیم؟ بزنیم چه خبره؟ اینجوری یواشکی بریم. Force open. Give me a hand. اینجا. بفرما داخل. Sigurd, kill this sweaty fishwife. Stay your blades. This traitor Giedrich will face trial, as will all the treasonous thanes of this shire. You're the traitor, Edwin, calling on Alfred of Wessex begging for his army. Clap your mead hole, Giedrich, lapdog of the Danes. You'll sell us out to Wessex, and that poxy-ass bastard Alfred, we won't have it. بیاین صحبت کنیم. با چه حقی تو داری دستور میدی؟ تا اینجا هیچ قدرتی نداری. Lady, there is no need for slaughter. We all want peace for Oxenfordshire. Can we find some agreement? You heathenish fork-tongued Dane. Foul-smelling heap, I shit on you all. Lady, choose your next words with care, for you see before you the future master of all England, Sigurd, of the hungry Raven clan. Lay down your arms, free my friend here, and kiss my lordly feet. You will not get a second chance. Sigurd, are you cracked? And you can kiss my rosy red ass, wayface. I've done with this offal. I leave them to you. Flay them alive and tan their flesh for saddles. عجب. مثل اینکه چند طرف میخوره سیگرد هم مثلا یه چیزایی گفت که اصلا بهش نمیاد. What have they done to you? Ooh, yeah baby. بشین ببینم بچه قشنگ. Yes baby, yes baby. حواسم بشین ببینم چه اینا. یه قدرتی. اینا بچه دوتا راه داره زده اینا. حالا که اینکه پری کنید طبیعتا که بالا آتیش مرد. بعدا براتون توضیح میدم. و یکی این که اوچ یه بیبی یه بیبی یه دوتایی به چه میکنه همه رو زدم خب I was desperate to fight. You should have freed me. Giedrich, this is Eivor, my stone-armed sibling. Well met. That was your plan, Sigurd. To charm the lady with your vague hope of kingship. Prophecy, Eivor. Prophecy? Not hope. No time to squabble. Edwin's taken most of the Shire's thanes. She has her way. They'll be dead by supper. Tend your wounds, Giedrich. We'll free your friends. And what of the holy woman, Fulke? You promised us a meeting with her. I did, aye. But it's a fair mystery why you'd want to talk with... Where is she? Thane Holt will know. Fulke lives on his lands, but he'll be dead with the rest if you don't stop the trial. Tell us where, and we'll go now. Their lives depend on the speed of your tongue. Southwest of here, halfway to Oxenfordshire, at the Lichvila garrison. Basim, Eivor, to horse. برو بریم. خیلی خوب. همونطور که دیدید شخص جدیدی به نام فولکه هم اضافه میشه به داستان. شخص خیلی تاثیرگذاری هم هست. Off again, Eivor. You and I, with blades drawn and hearts ablaze. Who is this Fulke that Basim spoke of? An ally, Eivor. A most important ally. A
holy woman who trades in prophecies and secret knowledge. That is not the sort of alliance we're looking for, Sigurd. No, it's even better. You cannot imagine what discoveries await. You're speaking strangely, brother. Because I'm alive, Eivor. My heart's alight with the fuel of battle fire. Like old times, eh? Yes, Sigurd. Like old times. Remember our hunts beyond the northern way? Our first big kill was a 10-point deer. We brought it down together. The arrows from our bows like darts of ice. With sharpened shin bones for skinning the beast. You on the right, me on the left. We leapt and struck. We crashed to the ground like a felled tree. Then the bloody struggle. Damn animal bit my hand. Never knew a buck could bite so hard. But I pierced its throat, spilling its life wine into the drifts. That put an end to him. Such tales your siblings tell. It's just one of 1,000, Basim. It was the glorious dawn of our lives. You haven't yet explained who this Fulke woman is. When the time is right, I will. She is the fulcrum of a larger plan. Above conquering England, what larger plan could we need? Patience, Eivor. Patience. Fine. Keep your dread secrets, brother. But if this alliance fails, you may take them to your grave. This fever will break once you know the whole truth. I promise. خب توی کمپس دیگه چیز دیگه نمیشه اجازه بدیم کجا بریم؟ هم باید بریم مشخص شد. طبیعتا اصلا این گوشه کنارات بریم تو فکر کنم اینجا یه ذره درد سر ایجاد میشه. They're holding the trials just ahead. My blade is thirsty, friends. Shall we roll in like 3 barrels of fire? No. We must be careful. Do not let the executioner swing his axe. خیلی خوب. همونطور که دیدید بعد یواشکی بریم تو. پس برامون از اینجا یواشکی میریم بالا. خود این سایت هم زیاد میزنیم که دیده نشه چیزی. یه نفر اونجاست. بریم جلو ببینیم چی میشه حالا. They're about to execute the prisoners. عجب. وقت داریم دیگه قطع که نمیشه بگیریم انشالله. یه نفر اینجاست یه نفرم اونجاست. خب ما از اینجا یواشکی میپریم اینجا. ندید که ما رو نه چی شد رو تو نگاه کردی این یواشکی زدیم خوبه اون که بالایی هم بد نیست بریم بزنیم درد سر نشه برامون خداحافظ اینم از این بعد بریم اون جلو بچه اون یارو رو بزنیم پس من ببینیم یه ذره از اینجا بریم بالا ببینیم چی پیش میاد چه نظرتون چیه سیو اینجا بزنم یه وقت چیزی قطع نشه نظرتون خوبه مفیده مثبته 7-8 دقیقه فکر کنم کم میاد برای اینجا پس بنابراین اجازه بدید یه لحظه من یه سیو بزنم بریم و ببینیم چی پیش میاد دیگه میتونیم یواشکی اینا رو بزنیم میتونیم بزنیم رتتشون کنیم یه جوری که خودشون هم نفهمیده باشن اینو میشه از اینجا اساسین کرد فکر کنم بشه آره یه بیبی خب کی بوده کی بوده تو کاسه ماس خورده ها تو بودی اینجا یس چقدر خفن این شمشیر 4 طول واسه اینجا کجا چیزو باید سریعتر پیدا کنیم بچه اینجا که اینا رو سریع بزنید که دشمنا رو سریع نفرستن سمتتون حواستون خیلی جمع باشه واسه این بشین ببینم بابا ببینم اینجا رو یواشکی میشین اینجا بلند میشین یه ضربه خوشگل تبرش میره تبرش چی میزنه به تبر من یه بیبی یا الله سلام علیکم احوال شما خوب هستین چه خبر او یارو چه قویه چه قویه آشغالا بزن چیه تو میخوای یه جا خالی خوشگل ناز خدا حافظ باشیم بچه باشیم بجنگید کی بود دیگه خداحافظ یه قدرتی خوشگل نیبا این بلنگ شد میزنیم این رو رتته میکنیم خداحافظ یه اسلام به ناناز بارکالله خب یه دونه چیزم اجازه بدید من اینجا ایشون رو
یه حال کوچیکی بهش بدم با تیر کمونای لایت بو که چقدر هم خفن و قوی ان. یکم این بره. خلاصه اینا بچه این تیر کمونا خیلی هم قدرتمندن، خیلی هم به درد چیز میخورن. حواستون باشه. خیلی خب بریم جلوتر. این چی میگه اینجا؟ این چی میگه اینجا؟ این چی میگه اینجا؟ یس. چقدر قویه، چقدر قویه. چند نفر دیگه هم اینجا. نظرتون چیه که این سپر رو بدیم دستمون و بعد بریم سراغ دوست عزیزی که اینجاست و یه حال اساسی بهش با سپر بدیم. خب متاسفانه از بینمون رفت و به اون دنیا اضافه شد. یه نفر دیگه اینجاست. به اینجا ببینم. به اینجا ببینم. اینجا ببینم. اینجا ببینم. یس بیبی. یه بیبی. چی میگی تو؟ چی میگی تو؟ بازم هستین؟ نزن دوست منو نزن. یس خفن بود. این که خودیه. این یارو به نظر قوی میاد. یه جا خالی خوشگل. یه قدرتی بزن بهش. یه بیبی. یه بیبی. یه بیبی. یه جا خالی ناناز. یه قدرتی. اینو با یه ضربه قدرتی میزنم و بله رتته شد. نفرم اینجاست. اجازه بدید من یه حالی بهشون بدم. پاش اگه بزنیم بعد میتونیم با یه آرسه رتتش کنیم. این هم هستید. به نظر تموم شدن. بریم سراغ باقی ماموریت. حال داد. اکشن خفنی بود. این چیز هم دیگه لازم ندارم. یه سری دشمنای دیگه. آها یه سری اسکورت تنش سیفلی تو خیلی. خب بیاین دیگه بچه‌ها دیگه اذیت نکنید. باگ ندیدم. بریم جلوتر اسکورتش کنیم. We fought with our Weasley elder for years. Now his widow wants to lop off our heads. عجب. من که خبری نیست. بریم اون سمت. اینا رو نجات داده باشیم. اوکی. نجات پیدا کردیم؟ بله. Bless you all. Thanks to you, I live to pay Lady Edwin back in blood. I am Thane Holt. Does Giedrich live? He's safe in Buckingham. Good, Thane. We are at your side in this fight, to keep this land in the hands of those who love Mercia, be they Saxon or Dane. God in heaven knows I'd sooner see a Dane married to my daughter than sell a man of Wessex one of my pigs. If Giedrich is behind you, then I am too. We're told you know of a holy woman, Fulke. Where is she now? Can we not fixate on this cipher, Fulke? Edwin is our focus. Fulke holds a secret that may turn the tide of this fight. Without her, I cannot achieve my full purpose here. The madwoman Fulke? این مرد میگه که اون روانیه. رازتون رو به من بگید. بیایید بریم فولکه رو پیدا کنیم. You see, brother? Your mysterious Fulke has a mind in disarray. Mad or no, I want to speak with her. Understand this. Fulke is a heretic, a sower of poisoned knowledge, and an enemy of the Church. She claims to have seen or spoken with God himself. And for this, Lady Edwin had her imprisoned, I know not where. At a monastery, I suppose. We should make inquiries. Sigurd, do we not owe Giedrich some word of what has happened here? You can speak with him in my stead, but we must hurry. Fulke's life may be in danger. We risk losing all the gains we've made here for the sake of this woman. Trust me, Eivor. Fulke is of great importance. You'll soon understand. I hope I will. We have a camp to the east at Linforta, an old harbor on the Great Ouse. Meet us there. We Thanes will raise a feard and join with you to take down Edwin, whatever it takes. Bring this news to Giedrich. Tell him we'll be ready when he calls. Every man will be needed. خب این هم هستی. بعد بریم سراغ گیدریک و بهش خبر بدیم. طبیعتا میریم تو نقشمون و میام اینجا و میریم بهش یه صحبت کوچیکی بکنیم. یه دونه چیز هم اینجاست بریم برش داریم در این چیزا باز شد. در این خونه اصلیه باشه میتونیم بریم اون چیزا رو بردارید. تا قبل از این ماموریت نمیشد برین اون چست کوچیکو باز کنید. بریم ببینیم چی میشه. بریم جلوتر. لیول اپ هم شدیم. کی لیول اپ شدیم؟ اول بازی فکر کنم. دو تا اسکیل داریم میتونیم اسکیلا رو بگیریم.
تو لول اپ بعدی هم بریم ببینیم اون خفنی چیزی پیدا میکنیم. دوستای تو بیلد خفن هست که حتما براتون میسازمشون. ایوه همه چیزا رو فرستاده بیرون. سرباز مرباز این در باز شد. بله این در هم باز شد. همونطور که میبینید این چیزا هم فکر کنم بالا سرمونه. آره از کجا داریم؟ مثلا جلو ملا میشه رفتش. مثلا اینجا برو بالا کلا مثل یک گربه بالاتر از اینجا. آها آفرین یولا. چی کار میکنی؟ از اینجا بگیرش. یعنی چی؟ اینا اینجا از این بگیری دیگه. آقا دوست عزیز مهربان بیا بالا. کلا خب از اینجا نمیشه رفت. اشکال نداره. از اینجا چی؟ از اینجا نمیشه رفت. نکنه روش جای دیگه است. کویس رو ببینم. فکر میکنم کویس رو ببینم اینجا ساره روش اینجا بود. شد فهمیدیم علکی نبود نمیرفت. بیا بالا پسرم دختر بابا. چسته باز کنیم چی داری توش. ساپلایزی که 20,000 تا دارم ازش و به دردم نمیخوره. خیلی خوب بریم سراغ شخصیت اصلی داستان و باش صحبت کنیم. ادریک. She's well supplied, that's for certain. Well done capturing these, lad. It was bloody business. Oil jars, spring-oiled arrows, fodder and the like. Take what's useful and burn the rest. Gidrich. Eivor, do the Thanes live? Every single one. They've set out to raise a fear of fighting men. They all stand with you, Gidrich. We'll need every pike and poker we have to take down Edwin. And you and your brother, are you still with me? I like your bluntness, Gidrich. My axe is yours. My brother's too. Edwin's plopped her haunches down in her castle now. She has men and supplies coming. Curse her eyes. Where is your brother and the odd fellow? They continue their search for the woman Fulke. He seems to think she will help us chase Edwin to an early grave. But I do not understand how. You do what you must, Eivor. I'll ready what men I've got for the coming fight. I'll move towards Kinnabella Castle and bring up the Fyrd for an assault. Edwin's fortress is strong and sure. Is there anything I can do to weaken her grip on the Shire? Or make her anxious? Ah, there's a notion. You could chip away at her flag bearers if you see them, and defend my Fyrd if any are in strife. We stole some of her supplies here. If you find any other stores like this, destroy them. That I can do. When you're ready for war, you'll find me at a camp near Kinnabella Castle. اوکی دم شما گرم. اینم از این. فکر کنم آره چند تا کوست بهمون میده از الان به بعد و هر کدوم رو باید جداگانه بریم کامل کنیم. لول اپ هم شدیم. حواظ کجاست؟ این سمت رو بریم یه چند تا رون و اینجور چیزا ببینیم گیرمون میاد بخریم. چند تا تیتانیوم هم بخریم برای اسلحه بعدی. این سپرن هم اجازه بدید توی این قسمت یه ذره برش دارم و بریم ببینیم چی میشه. خب ماموریت‌ها چیه؟ گاند ناشون اف دی گریت خیلی بزن بهادری داریم. اول از همه ببینیم اینجا چی هست. increase attack when close to full هست. خیلی چیز خوبیه زمانی که خونتون پر باشه دمیجتون بیشتره که ما همیشه پره که چیزو کم میکنه وزنو کم میکنه پویزن بیلد اپ رزिस्टنس بعد نیست دوباره بخرمش و همین یه چند تا میکنم بهم بده تمام دیگه لازم ندارم. خیلی متشکرم. اینم از این و آره اجازه بدید بریم توی اینونتوری بیایم اینجا و اینو باید آفش کنیم. آره الکی عوضش میکنم بعد شمشیر شاه آرتور و از این برم دست خالی و یه زنم اینو بهتون نشون بدن که چقدر قویه و چقدر راحت میتونید همه رو رتته کنید. خیلی خب بریم تو نقشه ببینیم اوضاع چه قراره کجا باید بریم. تو نقشه چرا هیچ چیزی نمیشه؟ این نکنه اون چیز بود. He's waiting in the forum on the eastern border of the آکسنفردشایر. خب نگاه کنین نوشته گفت لینفورد. خب لینفورد اینجاست. همونطور که میبینید چیزی تو نقشه نیست ولی اینجاست. یه فست ترافل کوچیکم بزنیم یه ذره نزدیک‌تر شیم. 4-5 ثانیه که کلا لود میکنه. حالا این احتمالاً مثلا کمتر از 10 ثانیه است. و
اون از جلوتر میندازه از اون چیزی که هست. یه سپر هم هست میکنم اینجا که هنوز نگرفتیمش. خیلی خوب بپریم بریم. Dear God, we're in trouble. چی شده؟ Watch out over there, men. Oh, Christ in holy heaven. چی شده؟ Giedrich asked me to help you whenever I could. These wind soldiers have got us in a tough spot. We're grateful for any help we can get. به به چی بهتر از این. یا الله سلام علیکم. احوال شما خب این اولی آرچر بعدی یه جا خالی خوشگل برای دوست عزیزمون، یه جا خالی ناناسر، یه قدرتی بده، یه قدرتی. نخورد اجو کی بوده یه قدرتی، اونم بلایند، یه قدرتی ناز، یه جا خالی پشت سرش. اجو بشین ببینم بابا، یه جا خالی ناناستم. یه بیبی چی میگی تو؟ سفر نگیر واسه من. سرش زد. دیده نشد ولی سرش زد. چی میگی تو؟ رفیق منو میزنی؟ ما منتظر شدیم طرف بمیره بعد طرف نجات دادیم حدودا. اینو ولی اجازه نمیدیم این اتفاق بیفته. یه بیبی بچه یکم تلفات دادید ولی شرمنده دیگه. خیلی خب این از اینو که زدیم رتته کردیم همونطور که دیدید و اینجا دیگه چیز خاصی نیست و بعد بریم سراغ لیندفوردا. همچین چیزی لیندفوردا. آره سزار بابا کجایی پسر؟ سزار بابا بیا اینجا. سزار بیا اینجا. آفرین پسر برو بریم. چقدر استایل خفنی داری این سزار حال میکنم باش. دیدین شمشیر آرتور چه چیزیه؟ آرتور حالا اینا مثلا دشمنای ضعیفن. خب اگه دشمن قوی بشه واقعا اون موقع است که میفهمین چقدر سرعتش زیاده، چقدر دمیج خوبی میزنه. حالا من چون لولم از اینا بیشتره با هر اسلحه‌ای بزنم حدودا همین اندازه بهم دمیج میده. خیلی اینجا یه ذره دشمن داریم. یواشکی بیاریم اینجا ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. اینجا بسنم اینجا کارت دارم. خداحافظ. اینم با خبر هستم راهی دور میتونم رتتش کنم و بعد بیام اینجا یواشکی از این پشت اینو میتونم بزنم ولی نمیزنم. اینو میزنم و بعد ایشون رو با تبر طبیعتا رتته میکنم. چرخم بیام این پشت. دیدنم به نظر پیدام کرد. اشکالی نداره. الان حسابش رو میرسه. یه بیبی چقدر این کامبوهاش خوب و قویه. بشین ببینم بابا. از پشت سر یه دمیج خفن. یس بیبی. خیلی خوب همونطور که میبینید اینجا باید اینا رو آتیش بزنیم. چند تا راه مختلف داریم. میتونیم تیرکمون رو بگیریم سمت این آتیشا و بعد کلا خیلی راحت یه دونه اینجا بزنیم. ببخشید ایستادم. یه دونه اینجا بزنیم و اینا آتیش میگیرن به اون دنیا میره. این یکی از راه خیلی راحت آتیش زدن بود. خیلی خوب بریم سراغ باقی داستان. سزار بابا کجایی؟ البته تو قسمت های قرمز نمیاد. الان دیگه میتونه بیاد. دستم اشتباه خورد. سزار بیا بابا. اومدی بابا. کلا بسرم. برو بریم. On the north shore of the Great Ouse. اونجا که دیگه از جایی هستش که باید بریم سراغش ولی که اینجا میتونیم بریم و شخصیت چی شد؟ دیگه کم شد. خیلی بریم از اینجا یواشکی اینجا، از یواشکی اینجا، بعد از اینجا یه بیبی. من اومدم. سلام علیکم. اینو میزنیم اینجا و بعد یک برش خیلی خفن یکی رو میزنیم رتته میکنیم میریم سراغ نفر بعد. یه جا خالی خوشگل ناناز و بعد با خفن شمشیر آرتور رتته میکنیم طرف جوری که نفهم از کجا خورده. اینجوری میتونیم طرف رو گیر بندازین اصلا یارو فرصت نکنه به شما ضربه بزنه. یه جا خالی ناناز و بعد با ضربه‌های قدرتی چقدر خفنه. دوباره ضربه قدرتی و یه دونه بلایندر. کی بوده؟ خیلی این از تو هم میخوای؟ یکم براتون میزن. خب همونطور که دیدید این کمپی بود که بعد میادیم اینجا
و بعد میتونیم از سونن استفاده کنیم ببینیم که دقیق بعد کجا بریم که بعد بریم این سمت طبیعتاً هم میریم همون سمت بریم ببینیم چی میشه. این قسمت اولش یه ذره کسل کننده شد شاید ولی کن بعدش داره خوب پیش میره. Do we say what we're after, or do we dance around the idea? From what I've learned about Fulke, she's not shy about sharing her esoterica. If we ask her one question, she'll answer 10. Good. But we mustn't seem eager. She could use it against us. عجب. سلام علیکم. And here's Eivor. Ah, you timed things well. The holy woman Fulke is close by. Imprisoned at St. Alban's Monastery, just around the bend. This is our moment, Eivor. After this, everything changes. I might be pleased for you if I knew who this woman was and why we needed her. I have explained enough. Now is the time for action. You've done nothing of the sort. Nothing but give me your blind word. I wish to speak to her. Me, your Jarl. That alone is reason enough. Why? So she might cast a spell and turn Edwin into an eel. Fulke is not the only advantage we seek here, Eivor. There will be treasures in St. Alban's. More than we can count. I've already plundered St. Alban's Abbey and lifted its treasures from nave to crypt. I saw no prisoners of note. She is there. I know it. And she is the most valuable treasure of them all. Eivor, there was a time when you would follow me without question, because we trusted one another, because you knew I would never lead you into folly, never wager our lives before I knew the cost. Is there something that holds you back from embracing me as you once did? As your brother? Your family? Sigurd, you know I would never betray your trust in me. I'll fight with you. But there must be limits to this chase. Giedrich is counting on us. Of course he is. And soon we will deliver. Come. When you raided St. Alban's, are you sure you saw nothing? No crypt? No prisoners? Nothing I can recall for certain. خب رفقا همونطور که میبینید باید بریم سراغ همین جایی که بریم باشون با دوستان یه ذره فایت و اینا کنیم و این دوتا مثل ملخ چسبیدن به من هر جا میرم دنبالم میاد ولی که همونطور که میبینید شب شده و احساس میکنم برای این قسمت هم کافی باشه و اگه این دوستان اگه اجازه بدن من یه ذره ازشون فاصله بگیرم براتون صحبت کنم خیلی خوب میشه ولی خب نمیذارن دیگه اشکالی نداره اوکی احساس میکنم همونطور که گفتم بچه‌ها واسه این قسمت کافی باشه دیالوگش هم زیاد شد ولی که دیگه حالا تلاشمون رو می‌کنیم سریع بزنیم همین دیگه به رسم همیشه امیدوارم روز خوبی داشته باشید کامنت یادتونه هر سوالی نظری پیشنهاد انتقادی هر چیزی برام بنویسید هر می‌کنم ترجمه می‌کنم اگه اسلحه خاصی رو دوست دارید بهم بگید براتون بذارم و همین دیگه امیدوارم روز خوبی داشته باشید هر قسمت بعدی می‌بینمتون بدرود